العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. فمسألة نماز همين روزهای عظیم انده روزهای عظیم حدیث صحیح بخاری ده اومدگی حدیث عبدالله بن مسعود اومدگی حدیث ابو سعید الخدری اومدگی رسول صلی الله علیه و آله و سلم میگوید که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میگوید که ارجو ان تكونوا ربع اهل الجنه. ابو سعید میگوید که فکبرنا فقال ارجو ان تكونوا ثلث اهل الجنه فكبرنا فقال ارجو ان تكونوا نصف اهل الجنه فكبرنا. دیدید روایت کلبین ده اومده ای که زیاده ارجو ان تكونوا ثلثي اهل الجنه فكبرنا. دیگر یعنی اذا رسول صلی الله علیه و سلم میگوید که من امید میکنم که شماها چهار اهل جنت میشید. ابو سعید میگه که تکبیر گفتیم الله اکبر. سونو گفت که من امید میکنم که سه اهل جنت شوید. با خورسان شده. سونو گفت که امید میکنم که نصف اهل جنت شوید. یعنی امت اسلام امت محمد صلی الله علیه و سلم تکبیر گفتیم. سونو گفت که رسول صلی الله علیه و سلم امید میکنم که دو سه جنت شوید. هم به مسند احمد اومده ای که اهل جنت صف میشه 120 صف. یعنی هم 120 صف سه به تقسیم کنیم 40 میشه. میگه نه 3 تا 40 120. اذا دو 40 ثلثین دو 40 میشه. یعنی 80 صف اهل اسلام میشه. 80 صف اهل چی میشه؟ یعنی اهل اسلام میشه. یعنی 80 صف اهل چی میشه؟ یعنی اهل اسلام میشه. یعنی 80 صف موندگی انا 40 صف سون دیگه اهل دیگه هم میشه. یعنی این چیز سبحان الله نه این چیز عظیم. یعنی امت محمد صلی الله علیه و سلم برای همین دیگه یعنی دیگه امت ها چقدر عمرهای دراز میدن، لیکن رسول صلی الله علیه و سلم میگه که اعمار امتی ما بین 60 و 70. یعنی عمر امت من از 60 تا چند تا 70. لیکن همین قدر عمری کم، لیکن بسیارترین اهل جنت امتی که محمد صلی الله علیه و سلم. سبب چه؟ سبب که الله سبحانه و تعالی عمر امت کم کرد، لیکن برکه امت زاید کرد. یعنی به همین خیل روزهای داد که رب العالمین و روزها خودش کم روزها، لیکن عملها نم برکه الله تعالی خیلی چیز زاید شده میبیایند. یعنی خیلی زاید شده میبیایند، مثل رمضان، دی آخر رمضان، لیلة القدر. و از همین جهت از این باعث چه؟ علمین دی ذی الحجه که ما امروز همین روزان دستیم. امروز انا با اذن رب العالمین با حول و قوت رب العالمین چندم بدر آمدیم؟ سیوم ذی الحجه بدر آمدیم. انا 3 روز میشد که ما چی این روزهای عظیم اندهیم، روزهای چندهیم عظیم اندهیم. هم به یعنی نعم الله سبحانه و تعالی سوره فجر انده قسم میگوید والفجر وليال عشر. الله قسم داده است قسم به فجر و قسم به همین 10 شب ها. ابن کثیر رحمه الله جمهور اهل تفسیر قولش بیارد که همین 10 وليال عشر 10 شب ها میگوید. این هم 10 روزهای ذوالحجه، شب روزهای ذوالحجه. یکی همین شبان ده ما هستیم. همین شب ها که رب العالمین قسم سوگند داده میگوید. یعنی الله تعالی به چیز عادی سوگند نمیده. این دلالت میکند که این روزهای بزرگی عظمت این روزها به چی دلالت میکند؟ این چیز که یعنی این روزها چی بوده است؟ یعنی بزرگی این روزها به دلالت میکند. بزرگی چی به دلالت میکند؟ این روزها به دلالت میکند. انا از همین جهت میبینیم که نم دیگه آیت اندبار الله سبحانه و تعالی سوره حج میگوید که و یذکرون اسم الله فی ایام معلومات. یعنی این روزهای من 10 روزه الله سبحانه و تعالی چی گفت؟ یعنی روزهای معلومات، یعنی روزهایی که معلوم. همه روزهای منت روزهای عظیم، روزهای بزرگ، روزهای چی معلومات گفت الله سبحانه و تعالی روزهای نامید. همین و این روزهای من 10 ذی الحجه، یعنی این از هم بزرگترین روزها. همین ها دلیل
مسند بزار اند اومدگی حدیث جابر رضی الله تعالی و ارضاه رسول صلی الله علیه و سلم میگوید که افضل ایام الدنیا العشر، یعنی عشر ذي الحجة. قالوا قيل يا رسول الله ولا مثلهن في سبيل الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ولا مثلهن في سبيل الله إلا رجل عفر وجهه بالتراب. حديث أخرجه البزار بإسناد حسن، إسنادش حسن این حدیثه. یعنی رسول صلی الله علیه و سلم که بهترین افضل ترین روزهای چی میشد؟ یعنی روزهای همین 10 ذوالحجه. گفتن که حتی جهاد در راه الله تعالی رسول صلی الله علیه و حتی جهاد گفت این آدمی که روش چی میکند یعنی خاک بالوده میکنه راه الله تعالی، یعنی چی مرده میشد و خاک به یعنی چی روش خاک و جراحت من میشد. یعنی و این روزهای چی عظیم، این روزهای چی عظیم، این روزهای چی عظیم که برای که این روزها چی موافق میبیاد. نم یعنی نم هم به رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث صحیح بخاری در حدیث ابن عباس رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید که ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه العشر، أي عشر ذي الحجة. نعم. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ولا الجهاد في سبيله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. حدیث سنن ابی داود انده و بخاری انده که رسول صلی الله علیه و سلم میگوید که یعنی مثل همین 10 روز انده عمل صالح یگو خیلی روز کتی برابر شده نمیتواند. گفتن که یا رسول الله جهاد حتی فی سبیل الله؟ رسول صلی الله علیه و سلم که حتی جهاد الا آدمی که با مال نفسش برآمد هم میشه در راه الله تعالی سپرد نفسش و مالش رب العالمین به چی سپرد. یعنی هم بیان این روزهای چی میشناسه؟ یعنی روز عظیم. یعنی همین بیان این چیز دیگه روزهای کم معلومات. یعنی چند روز دیگه مونده. یعنی هم به این روزهای آدم استثمار میکند. یعنی استثمار یعنی چی فایده میگیرد این روزها. از این روزها چی میگیرد؟ یعنی از این روزها فایده میگیرد. از این روزها فایده میگیرد. یعنی این روزهای چی میکند؟ یعنی فایده میگیرد. یعنی عمل صالح به اکنون عمل صالح گفتیم که چی باید که کرد؟ یعنی همین بیان ابن حجر رحمه الله میگه که برای میگه خیلی که همین 10 روزنده تمام عبادت ها جمع میشد، یگو روزنده خیلی عبادت جمع نمیشه. نگرید برای که چه؟ توحید معروف، نماز، زکات و صدقه، روزه داشتن و حج و عمره. نگرید همین چه همین 10 روزنده میشه. همین به روزنده که سوال میشه که چیکار کردن؟ یکمیش مثلا توحید رب العالمین، دویم نماز بسیار خوندن، نمازهای فرض وقتش بخونده، سن نافل های برای که حدیث قدسینده حدیث ابو هریره رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید که حدیث قدسینده الله تعالی میگوید که نم ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه. نمیگید همین خیلی نوافل کتی بنده میگوید الله تعالی من به نزدیک میشد که من وای چی میکنم دوست محبوب میکنم خودم به وای دوست میدارم وای بنده. هم به نمازهای بسیار خوندن، نماز بسیار خوندن برای که رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث ربیع عنده ربیع ابن کعب میگوید که اعنی علی بکثرت السجود، اگر خواهی که جنت به همراه من شوی تو چیکار کنی؟ یعنی بسیار سجده، یعنی بسیار نماز خوندن، نمازهای نفل، یعنی همین نمازهای فرض خونده و نفل، یعنی رواتب 2 رکعت فجر سنت پیش از فجر خوندن، 4 رکعت پیش از پیشین، 2 رکعت بعد از پیشین، 2 رکعت بعد از مغرب، 2 رکعت بعد از عشاء، سنت پیش از عصر 4 رکعت بعد پیش از مغرب، 2 رکعت بعد از هر یک بین اذان و اقامت اند، 2 رکعت نماز ضحی، نماز تحیات المسجد، نماز بعد از طهارت، نماز قیام اللیل مثلا، همه منهای خوندن نماز. سنت صدقه، سنت چی؟ صدقه. و صدقه مثلا یعنی منید اجرش عظیم. و صدقه یعنی چی؟ میگه رسول الله صدقه تو تطفئ غضب الرحمن، یعنی صدقه این غضب الله تعالی چی؟ یعنی میبرواند، غضب الله تعالی میبرواند، سبب رحمت میشد صدقه. و كذلك یعنی چی گفتیم؟ روزه. كذلك روزه گفتیم روزه داشتن برای که حدیث قدسی ده حدیث بخاری ده
الله سبحانه وتعالى میگوید که كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. یعنی همه عملهای آدم خودش به الا صیام، الا روزه اجر شما میدیم. روزه اجرش که میدیم الله سبحانه و تعالی میدیم. الله سبحانه و تعالی میدیم. به خاصتا این دهنده چی مونده؟ عرفه، روز عرفه نیوم ذوالحجه. برای همین کسی که یعنی حج نمیکند، طبعا برای حجانی، برای کسی که حج نمیکند خانه‌ش نمیموند، برای وی روز عرفه روزه گرفتن چی میشد؟ یعنی یکی از اکورهای عظیم حساب میشد. یعنی حدیث نام صحیح مسلم ده حدیث ابو قتاده الانصاری ربعی ابن الحارث رضی الله تعالی عنه، رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید که صیام یوم عرفه احتسب علی الله ان یکفر السنه التي قبله والسنه التي بعده. نعم، یعنی میگوید که علیه الصلاة والسلام صیام یوم عرفه، روزه‌ای که یک عرفه دارد، احتساب یعنی الله تعالی چقدر اجر میدهد، گناهایی که سال گذشته و گناهایی که سال میکردگید همش بخشیده میشن. یعنی طبعا گناه گفته جنده چی میگیم؟ یعنی گناه گفته گناههای صغیره میگیم، اما کبیره چی؟ استغفار به محتاج. نام نگرید این روزه داشتن یعنی روزه عظیم، روزه بسیار گرفتن، خاصتا روزه عرفه. و كذلك مثلا چی گفتیم؟ یعنی حج و عمره گفتیم، یعنی این چیزا. و كذلك روز داهم، روز چی گفتیم؟ روز نحر. رسول صلی الله علیه و سلم میگه افضل ایام یوم النحر ثم یوم القر. بهترین روزها روز نحر، یعنی داهم نحر، یعنی روز قربانی. امروز همینجا یک مسئله به تنبیه میتیم که یعنی انسانی که یعنی غیر حاجی ها به داخلش نه، انسانی که خانه‌شان مونده قدرتی قربانی کردن و نیت قربانی کردنش های علمی دهی که در اومد حق وای بچه میشد. یعنی واجب که ناخون موی سر نمیگیرد، جایز نی وای. یعنی طبعا سردار خونه گفته سوده تو یاد مثلا شوهر، پدر، اما این مثلا فرزند و زن، دختری، پسر و اینا داخلش نمیاد، داوود بدگستان میگیره. اما توی که قربانی کردنی تو انکو از همین روزی بالاتن چکن موی سر نگیر، موی بدنه، یعنی موی بدنه و ناخون این چیزا دو مثلا چی نرد دیگه نمیگیره دادم. برای که این حد دلیل حدیث ام سلمه صحیح مسلم انده که رسول صلی الله علیه و سلم میگه که آدمی که قربانی کردنی دهی اخیری که در دهی ذوالحجه که در اومد اول وای باید که چی وای از موی سر و موی بدنش و ناخنای دست و پاش به نرسد نگیرد، بعد از قربانی میگیرد. یعنی نعم، یعنی كذلك این روزایی که آدم مثلا به عمل صالح مثلا چی میکند، این چی؟ تکبیر. حدیث مسند امام احمد اند اومدگی، حدیث ابن عمر رضی الله تعالی عنه، رسول صلی الله علیه و سلم میگوید که نعم افضل، میگوید اعظم ایام هذه العشر، میگوید فاكثروا فيها من التكبير والتهليل والتحميد. بزرگترین روز همین روزهای ده اول ذوالحجه. چیکار کنید؟ به همین به ده اول ذوالحجه چیکار؟ بسیارتر تکبیر گوید، تحلیل یعنی لا اله الا الله، ثم تحمید الحمد لله، یعنی الحمد لله، الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر. انا میخوام مثلا چه تکبیرای میخوام لا اله الا الله والحمد لله والله اکبر، لا اله الا الله والحمد لله والله اکبر. یعنی تنونت با آواز بلند. حدیث بخاری ذکر میکرد که عبدالله ابن عمر و ابو هریره رضی الله تعالی عنهم هر باری که من ده ذوالحجه میشد همینند بازارها به بر اومده تکبیر بلند میگفتن و الناس یکبرون بتکبیرهما، یعنی بازارها بر اومده تکبیر بلند میگفتن الله اکبر الله اکبر. آدم از قفای اینا چه تکبیر بلند چه میگفت. یعنی همین به این روزها یعنی چه های میخیل عملهایی که گفتیم و غیر از این عملها، یعنی مثل قرائت قرآن مثلا، یعنی از همه از اینها هم بزرگترین چیز طلب علم، یعنی همین درس های توحید، کلمه لا اله الا الله معناش فهمیدن، نمازهای مثلا علم به تعلق بدگی چیزهای شده به همین که چه انسان این روزهای حرکت کرده چی میگذارند و كذلك بسیارتر توبه میکند. نم توبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون. میگه رب العالمین توبوا الى الله جميعا
أيها المؤمنون لعلكم تفلحون يعني او مؤمن ها توبه کنید الله سبحانه و تعالی به طوری که یعنی تفلحون فلاح کامیاب شوید يعني سبب کامیابی چی بود يعني توبه و هم بكذلك يعني حديث صحيحين عند حديث ابو هريره رضي الله تعالى عنه رسول صلى الله عليه وسلم يقول لله اشد فرحا بتوبه العبد من احدكم وجد ضالته في فلاة بعدما فقدها يعني او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني الله سبحانه وتعالى بردش بينات که توبه کرد است نم همین خیلی خرسان میشد که الله سبحانه و تعالی از شماها یعنی وقتی که سحرانده شطورت بالاشنده خوردنی نوشیدنی تای وقتی که شطورت گم میکنی گریخته میبرد گم میکنی چه خیلی غمگین میشه تونی یا به چه خیلی خرسان میشی گویا که نفس تولد شده الله تعالی از همین هم سخت‌تر خرسان میشه اگر بینات که چه بندش چه الله تعالی به چه توبه کرده است چه بندش الله سبحانه و تعالی به چه توبه کرده است هم به این وقت توبه گناه ها نم از گناه های کبیره صغیره انسان توبه کرده هر چیزی که مثلا یعنی یگون انسان به ظلم کرده باشد یگون انسان به یعنی قرض گرفته باشد یا که مثلا یک مالش گرفته باشد ظلم کرده باشد دزدی کرده باشد یعنی همین کارهای چی صاحبش برده میتیاد عذر میطلبد و از تمام گناه هایی که حرام های مثلا شرک و بدعت و ربا و مثلا پرسنت و کردیت از همین ها مثلا دست میکشد توبه میکند بس میکند این کاراش مثلا از همین وقتی چی توبه همین چیزها که این روزهای میگذروند نم والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا یعنی هم با عزم یعنی همین هایی که راهی مونده جهاد کردن ما وای ها به راهی خدا ما چه نشون میدیم ایزن عزم یعنی انسان جدی گرفته به همین که تیم طاعت و عبادت های جا آورده دوام میتید والله اعلم والحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين